در اوایل دهه 2000 به مدت 2 سال در محله‌ای توی اوهایو بوی بسیار نامطبوعی می اومد. اهالی محل شروع کردن مغازه‌های گوشت و مرغ فروشی و سوسیس فروشی رو سرزنش کردن و میگفتن این بوی بدی که توی محل پیچیده به خاطر مغازه شما هاست. اما خبر نداشتن این بوی تعفن در واقع از یک واحد مسکونی بین خود همسایه هاست. بالاخره بعد از چندین کیس تونستم یه وقتی بذارم و با چارلی رکورد کنم برای دوستان جدیدی که دارن به عنوان اولین این ویدیو رو از من تماشا میکنن. من ریتا هستم و اسم ایشونم آقای چارلیه. دوستای قدیمی که خیلی پرسیده بودین چرا چارلی رو نمیاری، چندین بار اینو توضیح دادم ولی بازم میگم. رکورد کردن با پت یک مقدار سخته، آدم باید مدام کات بده یا کلا ستاپ من تغییر میکنه. خب همه اینا کار رو یه مقدار سخت‌تر میکنه. برای همین من توی تمام ویدیوها نمیتونم چارلی رو بیارم. یه عده از دوستانم فکر میکنم خیلی تجربه پت نگه داشتن ندارن، این سوال رو زیاد توی ویدیوهایی که چارلی هست پرسیدن که چرا این بچه همش خوابه. اولا که سگا و گربه ها در طول روز از ما آدم ها بیشتر میخوابن و به خواب بیشتری نیاز دارن. بعدم این که من وقتایی که قراره با چارلی رکورد کنم از صبح قشنگ میبرمش بیرون، میبرمش داگ پارک، میگردونمش، غذاشو میدم، حسابی انرژیش خالی میشه و وقتی که موقع رکورد منه اینجوری آروم میگیره میخوابه و فکر میکنه من دارم براش داستان تعریف میکنم، چون اکثر شب و واقعا قبل از خواب واسش قصه میگم تا بخوابه. به علاوه این که چارلی میدونه دوربین چیه، کامera چیه و وقتی که من دارم به یک چیزی زل زدم و دارم حرف میزنم میدونه که باید یه مقدار آرومتر باشه، ساکت‌تر باشه و خب قدرت درکش بالاست بچه. anyway بریم سراغ پرونده. اگر که پرونده امروز رو دوست داشتید حتما ما بین ویدیو یا همین الان لایک کنید و اگر هنوز سابسکرایب نکردید سابسکرایب کردن شما خیلی منو خوشحال میکنه. سفر کنیم به یک عصر کسل کننده توی سال 2005. هوا خیلی گرم بود و اکثر محلی ها رفته بودن تو خونهشون در حال استراحت کردن بودن. توی این محله خونه 2 طبقه بزرگ بود که فقط یک نفر توش زندگی میکرد. آنتونی ساول. همسایه هاش آنتونی رو یه مرد خیلی فرندلی میدونستن و در عین حال خیلی محجوب. سرش تو کار خودش بود، به بقیه کاری نداشت، آزار و اذیتی برای کسی به وجود نمی آورد. اما بعضی هم یک مقدار فریک و عجیب غریب میدونستنش. مثلا گاهی اوقات غروبا میدیدنش که توی ایوون تاریکش نشسته تو طبقه دوم و یه جورایی یواشکی و بی سر و صدا داره محله رو تماشا میکنه، همه رو زیر نظر داره و میتونه ساعتها تو همین حالت بشینه و تکون نخوره. مورد بعدی که یه مقدار برای همسایه ها میتونست عجیب باشه این بود که همیشه پنجره های خونش بسته بود و پرده ها کشیده شده بود. حتی تو فصلهای گرما، حتی وقتایی که بهار بود، هوا خیلی خوب بود و تمام آدم ها دوست داشتن در طول روز در پنجره رو باز بذارن، شما هیچ وقت نمیتونستید داخل خونه آنتونی رو ببینی چون پنجره ها و پرده ها همیشه کشیده بود. گفتیم خونش 2 طبقه بود دیگه. یه راهرو از اتاق نشیمن به یه اتاق خواب کوچیک منحنی میشه، جایی که لتندرا بیلاپس 36 ساله بسته شده توی اتاق. آنتونی یه سیم برمیداره و میندازه دور گردنش و تا اونجا که زور داشت فشار میده. لتندرا به مرز خفگی که میرسه ولش میکنه و بعد شروع میکنه به تجاوز کردن بهش و در حین تجاوز باز سعی میکنه خفش کنه. حدود 1 ساعت بارها و بارها این کار رو تکرار میکرد. خفش میکرد، به مرز خفگی که میرسید گردنش رو رها میکرد و شروع میکرد به تجاوز کردن و دوباره از ابتدا. اما این زن کی بود و چجوری کارش به خونه آنتونی کشیده بود؟
لاتیندرا یا لالا، دوستاش لالا صداش میکردن. من هم از اینجا به بعد میخوام لالا صداش کنم. مادر 5 فرزند بود. از همسرش جدا شده بود و به تازگی با آنتونی آشنا شده بود. دلیل این آشناییشون علاقه مشترک هر دوشون به مواد مخدر و البته نمیشه گفت فقط علاقه، بهتر بگیم اعتیاد به مواد مخدر بود. از طریق یکی از دوستاش با آنتونی آشنا شده بود، اما اون دوستش یه هشداری هم بهش داده بود. گفته بود ببین تو میتونی بری خونه آنتونی و به صورت مجانی مواد مخدر بکشی، اما این رو هم یادت باشه آخرین باری که من رفتم خونش اون به من تجاوز کرد. لالا از دوستش میپرسه برای چی با پلیس تماس نگرفتی و دوستش میگه به خاطر موضوع اعتیادم، به خاطر اعتیادی که درگیرش هستم و اگر میرفتم پیش پلیس فرم شکایت پر میکردم خبر اعتیاد من به گوش خانواده‌ام میرسید. من دلم نمیخواد خانواده من بدونن که درگیر اعتیادم. خب این حرفهای دوست لالا خیلی براش نگران کننده بود و پیش خودش میگفت یعنی من به یادم متجاوز دارم قرار میذارم، اما از طرفی هم نمیتونست بیخیال این وسوسه و افکاری بشه که برم خونه آنتونی و حالا یه مواد مخدر مجانی هم بکشم. یه درگیری توی ذهنش به وجود اومده بود. در نهایت تصمیم میگیره بره خونه آنتونی، چند ساعت با هم یه موادی بکشن و حال بعد برگرده خونش. اولش که میرسه خونه آنتونی اصلا حس خوبی نداشت. اولا که خونش خیلی تاریک بود، بعد بوی بسیار نامطبوعی توی کل خونه آنتونی می اومد. همه جا به هم ریخته بود. دیدید بعضی وقتا آدم وارد یه سری لوکیشن ها میشه، پاشو تو جایی میذاره و به هیچ دلیلی حس بدی بهش دست میده، توی اون فضا کامفتبل نیست. لالا هم همینطوری بود، دلیلی نداشت اما یه حس خیلی بدی از اون خونه میگرفت. همونجوری که اول کیس گفتیم آنتونی اصلا عادت نداشت که پنجره ها رو بکشه، پرده ها رو بکشه کنار در واقع، و این باعث میشد که خونش خیلی تاریک باشه، زیادم چراغ روشن نمیذاشت. این تیره و تاریکی لالا رو خیلی عصبی میکرد، میکس شده با اون بوی بد و به هم ریختگی. خب فکر کنم هر کی باشه تو همچین محیطی واقعا عصبی شه. آنتونی دعوتش میکنه توی هال، روی یه مبل میگه بیا بشین اینجا تا حالا یه چند دقیقه بعد من برم اون بند و بساط موادی که میخوایم بکشیم و بیارم. همون اول که میشینن لالا از آنتونی میپرسه ببین من یه شایعه هایی شنیدم در رابطه با اینکه تو به زنای دیگه تجاوز کردی، آیا اینا صحت داره؟ من نمیدونم برای چی لالا این سوالو از آنتونی پرسیده، چون یه متجاوز عموما هیچ وقت نمیگه آره صحت داره و من متجاوزم. به هر حال ناآروم بود و نمیتونست این موضوع رو نادید بگیره. آنتونی لبخند میزنه و میگه که بابا این حرفا چیه؟ به این شایعات توجه نکن. میدونی که همیشه پشت سر یه مردی که داره تنها توی یه خونه بزرگ زندگی میکنه و حالا دور و برش هم دخترای مختلف زیاده، شایعه درست میکنن، حرف در میارن. آنتونی در ادامه گفت من تا به حال هیچ آزاری به زنای دیگه نرسوندم. من هیچ وقت با زنها بدرفتاری نمی کنم. یک مقداری خیال لالا راحت تر میشه. آنتونی یکم میاد نزدیکتر، به لالا بیشتر نزدیک میشه، شروع میکنه لمس کردن لالا و همینطوری که داشت لمسش میکرد لباسهای خودش هم در میاره. وقتی که دکمه های لباسش رو کامل باز میکنه لالا یه چیزی میبینه که خیلی براش ناراحت کننده بود. دوست لالا بهش گفته بود آنتونی به من تجاوز کرده و نشون به اون نشون که فلان جای بدنش یک تتو داره که فلان شکله. حالا الان آنتونی لباسش رو در آورده و تتو درست همون تتویی که دوست لالا گفته همون قسمت وجود داره و این تتو جایی نیستش که مثلا بگیم دوست لالا همینطوری دیده. طرف باید نیمه برهنه شه تا این تتو مشخص باشه. خب این خیلی برای لالا ترسناک بود. قلبش شروع میکنه به تپش. تمام این چیزایی که دارم بهتون میگم تو چند ثانیه اتفاق افتاده. همینجوری که لالا نفسش بند اومده بود و داشت به تتوی آنتونی نگاه میکرد و تو فکر این بود که بهش بگه همینجا استاپ کن من میخوام برم، دیگه خیلی دیر شده بود. آنتونی یهو بهش حمله میکنه، دستاشو میندازه دور گردن لالا و همینطوری که تلاش میکرد خفش کنه شروع میکنه بهش ریپ کردن. با هم درگیر میشن چون لالا در حال دفاع کردن از خودش بود و در حین این
همین درگیری لوازم توی خونه همینطوری به هم میریخت، از روی میز میافتاد، اگر شیشه روی میز بود میافتاد میشکست. لالا خیلی تلاش میکنه که بتونه دفاع کنه، یه آسیبی به آنتونی وارد کنه، اما متاسفانه موفق نمیشه. آنتونی به معنای واقعی وحشی بود و لالا هرچی تلاش میکرد دفاعش بی‌نتیجه بود. در نهایت انقدر گردن لالا رو فشار داد تا از حال رفت. وقتی چشماشو باز کرد توی همون اتاقی بود توی خونه آنتونی که اول پرونده براتون تعریف کردم. تمام بدنش درد میکرد اما باورش نمیشد که زنده مونده از این حادثه. نمیدونست برای چه مدتیه که از حال رفته، اما از تاریکی که از پشت پرده ها مشخص بود میفهمه احتمالاً هوا تاریک شده و الان دیگه شبه. یه مقدار تقلا میکنه و متوجه میشه که دستاش از پشت بسته است. همون موقع در اتاق باز میشه. آنتونی بدون هیچ حرفی میاد داخل، دستای لالا رو باز میکنه و دوباره از اتاق میره بیرون. لالا برهنه بود و وقتی راست و چپش رو نگاه میکنه میبینه که لباساش افتادن کنارش. میاد لباساشو برداره بپوشه که متوجه میشه توی شلوار خودش مدفوع کرده. مدفوع توی چنین شرایطی در دو حالت به وجود میاد. یک، به خاطر تجاوزی که از مقعد به شخص قربانی صورت میگیره، طرف توی اون لحظه میتونه کنترل مدفوع خودش رو از دست بده. مورد دوم به خاطر میزان خفگی. وقتی یک آدمی زیاد از حد در معرض خفگی قرار میگیره، کنترل ادرار و مدفوعش رو از دست میده و این اتفاق میفته. لالا هم شلوارش کثیف بود و میفهمه که تو خودش دستشویی کرده. خیلی ترسیده بود، اما لالا تصمیم میگیره زیرکانه عمل کنه. تصمیم میگیره یه قدم جلوتر از قدم هایی که آنتونی میخواد برداره نگاه بندازه. لباساشو بر میداره، شروع میکنه پوشیدن و میره طبقه پایین. آنتونی رو میبینه که نشسته روی مبل و داشت بهش نگاه میکرد. خب از آنتونی، جایی که لالا روی پله ها وایساده بود و در خروجی فاصله زیادی بود. اگر که میخواست یهو شروع کنه دویدن به سمت در خروجی، قطعاً آنتونی میتونست بپره روش بگیرتش و نذاره از در خارج شه و حتی آسیب‌های بیشتری بهش برسونه. حالا که لالا زنده بود نمیخواست این چانس رو از دست بده. تصمیم میگیره به جای اینکه داد و بیداد کنه و تهدید کنه آنتونی رو که من اگر پامو از این خونه بذارم بیرون میرم پیش پلیس شکایت میکنم، با آنتونی یه حرف دیگه ای بزنه. بهش میگه، لباساشو نشونش میده، میگه ببین لباسامو چیکار کردی؟ پاره کردی لباسامو. من فکر میکردم تو دوست منی. این چه کاریه با لباسای من کردی؟ خیلی ریلکس. دفعه دیگه که میخوام بیام پیشت خواهشاً لباسامو پاره نکن. من تو وضعیت مالی نیستم که بتونم هر بار برای خودم یه لباس جدید بخرم. این حرفا که با آنتونی میزنه، آنتونی یهو حالت صورتش عوض میشه، چشاش برق میزنه. باورش نمیشد که لالا میخواد دوباره پیشش برگرده. یکم دستپاچه میشه و به لالا میگه متاسفم، من قصد بدی نداشتم، نمیخواستم لباساتو پاره کنم. یه $100 به لالا میده، میگه این $100 برای این که من لباساتو پاره کردم. اگر دفعه دیگه هم باز بیای پیشم یه $50 دیگه هم بهت میدم. لالا لبخند زد، نمایشی لپ آنتونی رو بوس کرد و خیلی آروم و ریلکس از در خروجی رفت بیرون. باورش نمیشد که تونسته زنده از این خونه بیاد بیرون. باورش نمیشد که چنین آدمی که انقدر وحشیانه بهش تجاوز کرده بود و بارها این آدم رو تا مرز خفگی پیش برده بود، حالا الان رها کرده لالا رو و لالا داره تو خیابون راه میره. اما هنوز توی اون خیابونی که داشت میرفت، آنتونی میتونست دید داشته باشه، میتونست بره از بالکن و نگاه کنه ببینه که لالا مثلا داره بودو فرار میکنه. برای همین اصلا نمیدوه. چندین خونه رو رد میکنه، میپیچه توی یه خیابونی. وقتی دیگه مطمئن میشه آنتونی هیچ جوره از هیچ زاویه‌ای توی خونش دید نداره تا لالا رو ببینه، شروع میکنه به دویدن. همینطوری که میدوید از چشاش اشک میومد، کل صورتش خیس شده بود و گریهش بند نمیومد.
به طرز عجیبی زنده بود، نمیتونست این موضوع رو باور کنه. از طرفی نمیخواست بره پیش اداره پلیس به خاطر موضوع اعتیادی که درگیرش بود و خب گفتم یک سینگل مام بود، 5 تا فرزند داشت و تمام این مسائل میتونست برای زندگی شخصیش دردسر درست کنه. از طرف دیگه نمیتونست با خودش کنار بیاد و پیش خودش میگه این آدم که اینقدر سریع به من حمله کرد معلومه که بار اولش نبوده داشته به یکی ریپ میکرده، پس احتمالاً بعد از من هم قربانی‌های دیگه‌ای میتونه گیرش بیاد. به خاطر زن‌های دیگه‌ای هم که شده در آینده من باید برم و این موضوع رو به پلیس گزارش بدم. لالا به سرعت میره اداره پلیس و گزارش میده که به من ریپ شده، اما نمیگه چه کسی بهش تجاوز کرده. ببینید وقتی که شما یک تجاوزی بهتون صورت میگیره، حالا من راجع به قوانین آمریکا یا کانادا یا یه سری کشورهای دیگه ازش خبر دارم صحبت میکنم، نمیدونم آیا توی تمام کشورها اینطوریه یا نه. پرونده هم چون توی آمریکاست من دارم این قانون رو بهتون میگم. شخصی که بهش تجاوز شده این حق رو داره که به پلیس اعلام نکنه چه کسی بهش ریپ کرده. میتونه این رو نگه. لالا هم نمیگه چه کسی بهش ریپ کرده، فقط میگه که بهش تجاوز شده. دلیلش هم همون موضوع اعتیادش بود که براتون بیان کردم. حالا باید لباسها و بدن لالا مورد آزمایش قرار بگیره که ببینن آیا تجاوز صحت داره یا نه. من یه فیلمی میدیدم چند ماه پیش و اتفاقاً based on true story بود. نمیدونم براتون اینجا فیلمشو گذاشتم یا نه، حالا میرم نگاه میکنم، اگر که نذاشتم اون فیلم رو معرفی میکنم، خیلی قشنگه. یک در واقع مینی سریالی هست در رابطه با یک متجاوز سریالی. ما قاتل سریالی زیاد دیدیم اما متجاوز سریالی شاید به گوشه یه سریامون ناآشنا باشه یا کمتر شنیده باشیم که خب متاسفانه تعداد متجاوزهای سریالی اگر بیشتر از قاتلهای سریالی نباشه کمتر نیست، چون اثبات تجاوز خیلی سخت‌تر از اثبات یک قتله. توی این فیلم کاراگاهی که داشت روی این کیس کار میکرد یه چیز هلوش حدوداً 15 سال سابقه کار روی پرونده های ریپ رو این خانم فقط داشت. میگفت ببینید بدن شخصی که بهش تجاوز شده، بدن قربانی تجاوز همون صحنه جرم ماست. برای همین داشت مثلا توضیح میداد که اگر به کسی تجاوز شده باید بلافاصله چه کارهایی رو بکنه. من حالا اینجا یه تعداد خیلی کمیشو میگم، فکر میکنم خوب آدم این چیزها رو بلد باشه، اونم توی دنیای الان. مثلا میگفتش که به هیچ عنوان دندوناتون رو مسواک نزنید، اگر میتونید دستشویی نرید، لباساتون رو عوض نکنید، یا اگر که میخواید عوض کنید توی یک کیسه پلاستیکی بذارید، چون تمام دی ان ای آثار اینا همه روی لباس و بدن شماست. میگفت که مثلا دوش نگیرید، تو اولین فرصت تلاش کنید که خودتون رو برسونید به اداره پلیس تا هنوز مدارک روی بدن شما و لباسهای شما هست مورد آزمایش و بررسی قرار بگیره. الان هم لباسها و بدن لالا صحنه جرم این تجاوز بود، پس باید آزمایش میکردن. لباسهاشو همه رو ازش میگیرن، بهش یه لباسی که حالت مخصوص لباس بیمارستانه میدن. میخواستم ببینن آیا الیاف لباس شخص متجاوز یا بزاق دهنش، اسپرمش یا حتی نمونه مو یا هر چیز دیگه‌ای که بتونه بهشون کمک کنه روی لباسهای لالا پیدا میکنن یا نه. یک متخصصی برای کیس لالا میاد که سابقه 12 سال کار با قربانیان تجاوز رو داشت. از روی رد طناب و جاهای فشاری که آنتونی آورده بود به گلوی لالا، رد طناب روی دست و همینطور گردنش و جای فشاری که یک دست میتونه به وجود بیاره، میفهمه که بله تجاوز به لالا صورت گرفته و خیلی هم تجاوز خشنی بوده، یعنی تجاوز همراه با اقدام به قتل، خفگی. سوای اینا نشانه های خیلی آشکاری میبینه، نشون میداد که لالا به شدت داشته دفاع میکرده از خودش، داشته برای زندگیش میجنگیده. روی دستاش زخم دفاعی بود، یه سری از
ناخونای دستش شکسته بود، تیکه تیکه شده بود، خورد شده بود. معمولا این اتفاق کی میفته؟ زمانی که قربانی دستهاش با یک طناب بسته است و تلاش داره که طناب رو از دور دست یا حتی اگر دور گردنشه از دور گردنشون طناب رو رها کنه. با اجازهش از زخماش عکس میگیرن. و همینطور مثل خیلی از قربانیان خفگی، لالا یک صدای خیلی خشن داشت. این رو هم که یادتون نرفته توی شلوارش دستشویی کرده بود، یعنی از دست دادن کنترل روده و مثانه. بهتون گفتم یکی دیگه از علائم خفگی و تجاوزه. طبیعتا حال لالا اصلا خوب نبود و قرار میشه که یک شب رو توی بیمارستان بگذرونه. فرداش میشه از نظر فیزیکی خودش میگه که حالم خوبه و میتونم برگردم خونه، به علاوه اینکه بچه‌های من خونه تنها و من خیلی نگرانشونم. ولی از نظر فیزیکی حالش بهتر شده بود، نه حالا خیلی زیاد، در حدی بود که بتونه خودش به تنهایی مرخص شه بره خونه. اما اون چیزی که هنوز توی لالا خوب نبود حال روانیش بود. لالا خیلی حال روانیش به هم ریخته بود و خب طبیعیه. چه کسی از یک تجاوز و اقدام به قتل میاد بیرون و حالش خوبه که لالا دومیش باشه؟ به علاوه اینکه گلوش تازه ورم کرده بود، کوفتگی های بدنش تازه بعد از چندین ساعت آشکار شده بود و خیلی احساس خستگی میکرد، هم از نظر روانی هم از نظر فیزیکی. ورم گلوش انقدر بدجور بود که تا چند وقت نمیتونست اصلا هیچی درست بخوره، حتی مایعات. چند روز میگذره از این موضوع، لالا یک مقدار انرژی جسمانیش رو پیدا میکنه و بالاخره تصمیم میگیره که بره اداره پلیس و اسم متجاوز رو بگه. میگه جهنم هرچه باد آباد، اون به من تجاوز کرده، اون باید بترسه، من نباید از دادن اسمش به نیروی پلیس بترسم. میره اداره پلیس، میگه من همونی هستم که چند روز پیش اومدم گزارش دادم که بهم تجاوز شده بود و الان تصمیم دارم با یک کارگاه یا یک نیروی پلیس صحبت کنم، اسم شخص متجاوز رو به شماها بگم. فرم پر میکنه و وقتی که میگه اسم شخص متجاوز آنتونی بود، اینم آدرس خونش، پلیسا یه ذره تعجب میکنن، شروع میکنن به هم دیگه نگاه کردن و نگاهاشون معنیدار بود. مشخص بود که بار اول نیست این اسم رو دارن میشنون. وقتی بار اول نیست که این اسم رو میشنون یعنی چی؟ یعنی احتمال خیلی زیاد زنای دیگه‌ای هم اومدن این اسم رو به پلیس دادن و گفتن این آدم تلاش کرده که به ما تجاوز کنه یا تجاوز کرده، اما پلیس شکایت‌هاشون رو جدی نگرفته. و این عجیبه، چرا نباید شکایت چندین تجاوز واقعا پیگیری نشه؟ جز کمکاری پلیس چه چیز دیگه این وسط میتونه باشه؟ به هر حال توی چند روز آینده، در واقع چند هفته آینده، چندین بار پلیس تلاش میکنه با لالا تماس بگیره و راجع به این گزارشش، راجع به این شکایتش، راجع به آنتونی باش بیشتر صحبت کنه. اما لالا تماس‌ها رو پاسخ نمیده. لالا ترسیده بود، فکر میکرد که نکنه الان پلیس داره با من تماس میگیره به خاطر اینکه من خودم هم یک شخصی هم که درگیر اعتیاده و بخوام با خود من مشکل داشته باشم. خب از ترسش اصلا این تماس‌ها رو پاسخ نمیداد. در کمال تعجب پلیس وقتی میبینه که خب شخص شاکی که هیچ جوابی نمیده، پرونده رو ول میکنن پی کارش و این به این معناست که آنتونی برای خودش راحت و آزاد میتونه به زندگیش ادامه بده. آنتونی بلا فاصله میره سراغ قربانی بعدیش، یک خانم حدوداً 50 ساله‌ای به نام شان موریس. شان هم مثل لالا درگیر اعتیاد بود. با این پیشنهاد از سمت آنتونی که بیا خونم با هم میتونیم مواد بکشیم، من بهت دراگ مجانی میدم، با آنتونی آشنا میشه و پا میذاره تو خونه آنتونی. شان یک زن سیاه‌پوست قد بلند بود و تقریبا نصف عمرش رو با مشکلات سوء مصرف مواد، الکل و بیشترم کراک مصرف میکرد. داشت دست و پنجه نرم میکرد. چندین بار تلاش کرده بود که ترک کنه، رفته بود توی دوره‌های توانبخشی شرکت کرده بود، موفق به ترک هم شده بود، اما بعد 2 یا 3 سال دوباره شروع کرده بود به مصرف کردن. وارد خونه آنتونی میشه و مثل لالا شان هم توی محیط خیلی
ناراضی بود، خیلی معذب بود. دنبال کلمه معذب بودم، نه ناراضی. خونش خیلی تاریک بود و اون بوی خیلی بدی که میومد واقعا شان رو اذیت میکرد. وقتی داشت از پله ها میرفت بالا، بو هی تشدید هم میشد. میرسم به طبقه دوم و با آنتونی میگه که خیلی بوی بدی داره میاد، من این بو رو نمیتونم تحمل کنم، مثل اینکه یک موشی، حیوانی، گربه، چیزی توی خونت مرده و ازش میخواد که حالا یه عطری بزنه، اسپری بزنه، یه کاری بکنه. آنتونی یه عود روشن میکنه. در نهایت آنتونی تمام بند و بساطی که باید بیاره تا حالا یه موادی بکشن رو تهیه میکنه. میشینن با هم به گپ زدن و مواد مصرف کردن و گفتن و خندیدن تا دمدمای صبح. صبح که شد، شان به آنتونی گفت که ممنونم از مهمون نوازیت، ممنون از اینکه مشروب آوردی، با هم حالا یه موادی کشیدیم و در کل من لحظات خیلی خوبی رو سپری کردم با تو، اما الان دیگه باید برگردم خونم. آنتونی ناراحت میشه، میگه که برای چی میخوای اینقدر زود بری؟ حالا بودی، تازه داشتیم میگفتیم میخندیدیم. شان میگه آخه همسرم خونه تنهاست و نمیخوام که نگران من شه. شان هم از خونه آنتونی خیلی راحت میاد بیرون. برای ما خب میتونه عجیب باشه، اما میاد بیرون. حدود 3-4 تا خونه که دور میشه و کتی که پوشیده بوده رو دستشو میکنه تو جیباش، یهو احساس میکنه که کارت شناساییم نیست. یک آیدی کارتی داشت که توی جیب کتش بود و الان نبود. این میاد تو ذهنش که خب احتمالاً خونه آنتونی، اومدم کتمو در بیارم، همون موقع ورود از جیبم افتاده توی خونش. دوباره مجبور میشه برمیگرده خونه آنتونی، زنگ در رو میزنه و به جای اینکه یکی بیاد در رو باز کنه، میبینه آنتونی از طبقه بالا داره نگاش میکنه از پشت پنجره. بهش اشاره میکنه با دست، میگه که آیدی کارت هم، مثلا با یه حالتی که انگار لب خونی کنه. آنتونی میگه آیدی کارت هم من تو خونه جا گذاشتم، برام بندازش پایین. اما آنتونی از پشت پنجره میره اونور و کار خاصی نمیکنه. شان یه ذره دیگه باز به در میزنه، متوجه میشه که در بازه، یعنی قفل نیست، میتونه در باز کنه. باز میکنه میره داخل خونه آنتونی و هر چی طبقه پایین رو نگاه میکنه میبینه آنتونی نیست. صداش میزنه، میگه که آنتونی من کارتمو جا گذاشتم، طبقه پایین که نیست، احتمالاً طبقه بالاست. کجایی؟ چرا نیستی؟ چرا جواب نمیدی؟ همینجوری که از پله ها داشت میرفت بالا تا بره توی اتاقی که نشسته بودن و حالا اونجا رو بگرده، شاید آیدی کارتش اونجا افتاده باشه، یهو آنتونی روی پله ها از پشت بهش حمله میکنه. دستاشو میندازه دور گردن شان و شروع میکنه فشار دادن. با تمام قدرت داشت گردن شان رو فشار میداد. همینطوری که در حال خفه کردن شان بود، دهنشو به گوش راستش نزدیک میکنه و بهش میگه هر چیزی میگم گوش میکنی، اگر حرفمو گوش نکنی بیشتر گردنتو فشار میدم و همین الان میمیری. مو به موی دستورات من رو اجرا میکنی. هرچی بهت گفتم با بله قربان جواب میدی. حق نداری از خونه من بری بیرون تا زمانی که من بهت بگم. اگر بخوای فریاد بزنی یا فرار کنی، شک نکن که میکشمت. و در حالی که شان بسیار ترسیده بود، با زور میبرتش طبقه بالا توی همون اتاق خوابی که بودن و بهش میگه که باید لباساتو در بیاری. قطعا شان همینجا بهش با بله قربان جواب میده. با ترس و لرز شروع میکنه لباساشو در آوردن. توی استپ بعدی آنتونی شان رو هل میده روی تخت و شروع میکنه بهش تجاوز کردن. یک تجاوز بسیار خشن، بسیار وحشیانه و البته طولانی. یک نکته رو من اینجا برای بعضی از دوستان بگم. ما چندین کیس با هم بررسی کردیم که توش تجاوز اتفاق افتاده و تجاوزهای طولانی هم بوده. برای بعضی ها عجیب بوده که چطوری یک نفر میتونه مثلا چندین دقیقه نان استاپ به یکی دیگه تجاوز کنه. مگه یک آدم چقدر قوای جنسی داره؟ ببینید، متجاوز میتونه اولا از یه سری کاندوم های مخصوص استفاده کنه که این کاندوم ها به ارگازم رسیدن شخص رو دیرتر میکنه، طولانی تر میکنه. میتونن از یه سری قرص استفاده کنن که دیرتر به اون ارگازم برسن. و همینطور بعضی از اشخاص وقتی که مواد مخدر مصرف میکنن، قدرت جنسیشون میاد، میل جنسیشون میاد پایین، قدرت جنسیشون میاد پایین. در برخی این قدرت جنسی میره بالا. اینا رو توضیح دادم که حالا توی این کیس نخواین براتون سوال نباشه برای بعضی ها که یعنی چی داشت طولانی مدت به شان تجاوز میکرد.
مگه میشه آدم حالا 10 دقیقه یه ربع تجاوز، بیشتر از اون مگه آدم توان داره؟ بله، با این چیزهایی که بهتون گفتم خیلی اوقات تجاوزها میتونه به ساعتها بکشه. در حین تجاوز به شان مدام سرش فریاد میزد که از شما زنهای هرزه متنفرم، از شما عوضی ها متنفرم. حالا فحشای خیلی بدتر، به خودت نگاه کن، تو خونت شوهر داری، همسرت منتظرته و اومدی اینجا که با من مواد بزنی. صدای موسیقی رو هم زیاد کرده بود و این به این معنی بود که عملاً اگر شان فریادی هم میزد یا تلاش میکرد که از خودش دفاع کنه و در طی این دفاع کردن ها چیزی میافتاد زمین، صدا میداد، عملاً هیچ همسایه‌ای صدایی نمیشنید. شان اما به شدت از خودش دفاع میکرد، مدام دنبال این بود که یک فرصتی پیدا کنه تا به آنتونی آسیب برسونه یا از دستش فرار کنه. در پی این دفاع کردن ها و تلاش برای اینکه فرار کنه، یکی از دستاش و همینطور یکی از انگشتاش میشکنه. یعنی شما ببینید چقدر درگیری بین اینا زیاد بوده که دستش و انگشتش میشکنه. بالاخره توی یکی از این تلاش ها میتونه از دست آنتونی فرار کنه. فرار میکنه، بدو میاد دم بالکن، در بالکن رو باز میکنه، میره تو بالکن و شروع میکنه فریاد زدن، کمک خواستن. محله هنوز خیلی خلوت بود و توی 1-2 ثانیه فریاد زدن خب شاید کسی حتی نشنوه یا خیلی متوجه نشه که صدا داره از کجا میاد، بتونه صدا رو فالو کنه. آنتونی به سرعت میاد، از پشت میگیرتش و تلاش میکنه که بکشتش توی خونه. توی این کشیدن ها که آنتونی داشت میکشیدش خونه و این هم دستش رو گرفته بود به نرده که از بالکن نره توی خونش و فریاد میزد، یهو از بالکن پرت میشه پایین. وقتی آنتونی از بالا پایین رو نگاه میکنه فکر میکنه مرده، اما شان در واقع بیهوش شده بود. 8 تا از دنده هاش شکسته بود و جمجمه سرش هم به شدت آسیب دیده بود و شکسته بود. این وسط من یه پرانتز باز کنم برای اینکه حال و هوامونم عوض شد. آقا رو دارید که چطوری واسه خودش خوابیده، من بهتون میگم واسش موقع خواب داستان تعریف میکنم. الان هم که دارم برای شما کیس جنایی تعریف میکنم فکر میکنه داستان باورتون نمیشه. نگاه. به هر حال برگردیم به پرونده. شان حالتی که افتاده بود با شکمش روی زمین بود و کم کم همسایه ها شروع میکنن دورش جمع شدن. خب این مقدار خون ریخته بود رو زمین و شان حالا هوشیاریشو یک کم به دست آورده بود، نیمه هوشیار بود، داشت یه ناله های ریزی میکرد. هی تعداد آدم هایی که دورش جمع شده بودن بیشتر میشد و آنتونی نمیتونست بیخیال شه و همجوری تو خونش باشه. بودو میاد پایین. یکی از همسایه‌ها به اون یکی میگه با آمبولانس تماس بگیرید. یکی دیگه از آنتونی میپرسه چی شده؟ این از خونه تو مثل اینکه افتاده، چه اتفاقی پیش اومده؟ آنتونی میگه ما داشتیم با هم سکس میکردیم. خب به خاطر اینکه شان هم نیمه برهنه بود دیگه، گفت ما داشتیم سکس میکردیم و خب توی بالکن بودیم، متاسفانه کنترل دستمون خارج شد و افتاده پایین. این وسط هم یه سری از همسایه‌ها گوشیاشون رو درآورده بودن، میخواستن عکس و فیلم بگیرن که یکی از همسایه‌ها خیلی عصبانی میشه، سرشون داد میزنه و بهشون میگه که یه ذره شعور داشته باشید، فهم داشته باشید، این زن افتاده رو زمین و انقدر حالش بده، رو به مرگ، شماها گوشیاتون رو درآوردید دارید فیلم میگیرید، برید کنار بهش فضا بدید. چیزی که امروزه هم زیاد شاهدش هستیم، مردم بیشتر به جای کمک کردن تلاش میکنن که فیلم برداری کنن. وضعیتشان خیلی خراب بود. به سرعت میره داخل بخش اورژانس توی بیمارستان و بعد از بررسی های اولیه میبینن دنده‌هاش شکسته، دستش شکسته و به سرش آسیب رسیده، پس باید وارد اتاق عمل بشه. میبرنش برای جراحی مغز و به مدت 3 روز بیهوش بود. بعد از 3 روز به هوش میاد و اولین کاری که میکنه دنبال تلفن همراهش میگرده. تلفن همراهش رو پیدا میکنه و میبینه یک عالمه میس کال از آنتونی داره و یک سری مسیج که توی اونا آنتونی تهدیدش کرده بود اگر به پلیس بگی چه اتفاقی دقیقاً افتاده، بگی که من با تو داشتم چیکار میکردم و چه ماجرایی تو خونه من پیش اومده، میام
خانوادت رو پیدا میکنم و جلوی چشمات خانوادت رو به قتل میرسونم. شان خیلی ترسیده بود، از طرفی هم نمیدونست الان اصلا همسرش کجاست. به پرستاری که اونجا بود میگه که خواهش میکنم با همسرم تماس بگیرید و بهش بگید که بیاد اینجا منو پیدا کنه، من 3 روزه که اینجام. پرستار بهش میگه نگران نباش، همسرت آلردی توی بیمارستانه و میدونه اینجایی. همسرش رو صدا میکنن، میگن شان به هوش اومده، بیا ببینش. و وقتی همسرش ازش میپرسه که داستان چه اتفاقی برات افتاده، شان به جای اینکه از ترس تهدید آنتونی، به جای اینکه بگه اینجوری شده یک نفر به من تجاوز کرده، میگه من داشتم توی خیابون راه میرفتم و یک ماشینی به من زده. البته این رو هم بگم همسرش از اینهایی بوده که اگر میشنیدش که شان رفته خونه یک نفر تا مواد بکشه، خیلی برخوردش باش بدتر میشد. در واقع شان به همسرش قول داده بود که من حتما اعتیاد رو ترک میکنم و تو خونه خودش جلوی همسرش اصلا حالا موادی نمیکشید. درسته که اون شبی که رفته بود خونه آنتونی اصلا با هم سکس نکرده بودن و فقط داشتن یه موادی مصرف میکردن و مشروب میخوردن، اما همسرش این درک رو نداشت که حالا مثلا زن من درگیر اعتیاده یا رفته خونه یکی از دوستاش که مواد مخدر بکشه. یعنی میخوام اینطوری بگم که خیلی با هم صمیمی هم نبودن، اصلا اونطوری نبودش که به همسرش بتونه مسائل رو خیلی راحت بگه، حالا حتی اگر اتفاق بدی براش افتاده. میدونست که همسرش دنبال کوچکترین بهانه است تا ازش جدا شه و اگر ازش جدا شه شان به تنهایی نمیتونه از پس مخارج یه خونه و زندگی بر بیاد. برای همین تصمیم میگیره بهش دروغ بگه، میگه من تصادف کردم. امدادگرایی که شان رو به بیمارستان منتقل کردن به پلیس گفتن که این زن احتمال زیاد قربانی خشونت خانگیه. ما علائمی که دیدیم تو همین منتقل کردنش به بیمارستان، این همچین نشونه های یک خشونت خانگی داره. برای همین حالا نیروی پلیس میخواست بیاد با شان صحبت کنه. ازش میپرسن چه اتفاقی افتاده و اگر چیزی هست که نیازه به ما بگی، با ما در میون بذاری، بذار. شان اما به پلیس ها هم دروغ میگه، از ترس اعتیادش، از ترس زندگی شخصیش و همینطور از ترس تهدیدهای آنتونی. میگه که نه، من رفته بودم خونه دوستم و توی بالکن وایساده بودم که یه هوای آزادی به هم بخوره. دست کلیدم هم دستم بود. همینجوری که دستامو گذاشته بودم لبه نرده، این دست کلیدم از دستم افتاد پایین. ناخودآگاه دولا شدم که دست کلیدو رو هوا بگیرم و این شد که کله ملق شدم، افتادم روی زمین، از طبقه دوم افتادم پایین. خب این اعترافات تا حدی منطقی به نظر می رسید و پلیس هم کارشو انجام داده بود، گزارششو گرفته بود. چیز عجیبی هم که توی این گزارش نبود. بیشتر هم پیگیری نمی کنن و پرونده بسته میشه. یعنی همینجا دوباره برای بار دوم تا جایی که ما توی کیس میدونیم، در واقع باید بگیم برای بار چندم، آنتونی خیلی راحت از زیر بار کاری که کرده، از زیر بار مسئولیت کاری که کرده در واقع فرار میکنه و میره سراغ زندگیش به دنبال قربانی های دیگه. برگردیم به آنتونی. میخوایم بریم توی محله‌ای که آنتونی داره زندگی میکنه و همینطور خودش. حدود 2 سال بود که توی اون محله همسایه ها مدام از بوی بد توی محل شکایت میکردن. چندین بار بازرس مخصوص آورده بودن تا از محله بازدید کنه، دیدن کنه، منشأ بو رو پیدا کنه، اما نتونسته بودن هیچ منشأی برای این بوی افتضاح پیدا کنن. یکی از ساکنا توی صحبتاش با بازرسا میگفتش که بو انقدر بده مثل مخلوطی از خون و گوشت گندیده است. اینجوری توصیف کرده بود میزان بد بودن این بو رو. وقتی که تابستون میشد یا روزا گرم میشد، این بو انقدر شدید میشد که ساکنای اون محله حاضر بودن نه از تهویه ها استفاده کنن، نه از AC، نه پنجره ها رو باز کنن، همینجور تو گرما بشینن، اما بو شدیدتر از این نشه. یعنی ببینید بو یه جوری بود که از کانال کولر می اومد، از AC می اومد، اگر در و پنجره رو باز میکردن می اومد. وقتی میرفتن دستشویی، از چاه دستشوییشون این بو میزد تو دماغشون. تنها چیزی که به ذهن بازرسان میرسه، چون هیچ چیزی پیدا نمیکردن، یه سری مغازه
گوشت و مرغ فروشی و سوسیس کالباس فروشی بود. میگن که این بو به خاطر مغازه شماهاست، هیچ چیز دیگه ای وجود نداره، شماها دارید با گوشت کار میکنید و این بوی گوشت فاسد شده است. مغازه دارا خیلی عصبانی میشن و میگن که این امکان نداره، ما همیشه اون استانداردهایی که باید به عنوان یک مغازه گوشت فروشی رعایت کنیم رعایت میکنیم، بعد ما چندین سال داریم اینجا کار میکنیم، خیلی قدیمی هستیم، چطور تا چند ماه پیش هیچ بویی از سمت ما نمیومد الان داره میاد؟ به زمین و زمان همه شک میکنن الا خونه عجیب غریب آنتونی. حتی با وجود اینکه یه روز آنتونی به یکی از همسایه‌هاش یه حرف خیلی عجیبی میزنه. رفته بود خونه همسایه‌اش دیدن و خیلی هم نرمال بود رفتارش. این همسایه هم اتفاقا خیلی آنتونی رو دوست داشت، لذت می‌برد از وقت گذروندن باهاش. یه بار آنتونی بهش میگه ببین یه روزی کل دنیا اسم منو میشنون، اسم من به گوش کل دنیا یک روزی خواهد رسید. یه همسایه لبخند میزنه و این حرف اصلا جدی نمیگیره، پیش خودش فکر میکنه که خب حالا یه پلنایی تو سرش داره، میخواد یه کارهای خارق‌العاده‌ای بکنه و داره اینجوری گندگوزی میکنه. اما این وسط یک پلیسی خیلی مشتاق بود که پرونده لالا رو بیشتر پیگیری کنه و بیشتر ببره جلو. میاد باز پرونده لالا رو باز میکنه. به نظرش پرونده لالا پرونده عجیبی بود. این میزان از آسیب هایی که فیزیکی به لالا وارد شده بود، این مدل تجاوز، این پرونده باید بررسی میشد. چندین بار با لالا تماس میگیره اما هر بار مثل سری قبل، مثل بقیه کاراگاه ها که جوابشون رو نمیداد، جواب این کاراگاه رو هم نمیده، تا اینکه این کاراگاه تصمیم میگیره بره جلو در خونه لالا. میره جلو در خونهش و بازم هرچی در میزنه لالا در رو باز نمیکنه. از پشت در بهش میگه من میدونم که تو درگیر اعتیادی و در واقع تنها چیزی که من اصلا بهش کار ندارم اعتیاد توه. من برای موضوع کیس شکایت تجاوزت اومدم و میخوام این پرونده رو کامل کنم. بهت قول میدم تو حرف منو داری که من به هیچ عنوان به اعتیاد تو کاری ندارم. خب این حرف ها رو که از پشت در به لالا میزنه تا حدی خیال لالا آروم میشه، یه مقدار دلش آروم میگیره، در رو باز میکنه و بهش اجازه میده که وارد خونش شه تا حالا بیشتر باهاش صحبت کنه با همکاری. در عرض چند ساعت همه چیز رو برای این کاراگاه تعریف میکنه لالا و الان اعترافات لالا بود، همه چیز کامل بود. خب شواهد فیزیکی هم که بودش از تجاوزی که بهش صورت گرفته بود و وضعیت جسمانی لالا، الان دیگه همه چیز مهیا بود تا بتونن حکم بازرسی خونه آنتونی رو بگیرن. حکم بازرسی خونه آنتونی بالاخره میاد و نیروی پلیس وارد خونه آنتونی میشن. اولش وقتی در میزنن هیچکی در رو پاسخ نمیده، مجبور میشن که در رو خودشون به زور باز کنن. وقتی وارد میشن میبینن خونه خیلی به هم ریخته است، یه پتوی پاره شده رو زمین افتاده، یه عالمه سیدی و لوازم این ور اون ور ولوه و در کمال تعجب یه سری تیم که رفته بودن طبقه بالا رو بگردن، مدفوعی که لالا توی گزارشش ذکر کرده بود و همینطور توی تمام مدارک هم وجود داشت که توی شلوارش مدفوع کرده، اون تیکه مدفوع هنوز طبقه بالا مونده بود تو خونه آنتونی. یعنی ببینید تو چقدر کثیفی، حتی اون مدفوع رو بر نداشته بود که البته خوب هم شد. این خودش مهر تأییدی بود به حرفایی که لالا زده بود، چیزایی که واسه پلیس تعریف کرده بود. اطراف خونه لباسای زنونه مختلف زیاد وجود داشت. چرا میگم مختلف؟ چون بعضیاش مشخص بود یه ذره جدیدتر، بعضیاش قدیمی‌تر، خاک روشون نشسته، سایزهاشون با هم فرق داشت، مدلاشون فرق داشت. بعد اصلا تو یه مردی این همه لباس زنونه با سایزهای مختلف تو خونه تو چیکار میکنه؟ نیروهای پلیس پخش شده بودن، بعضیاشون رفته بودن تو طبقات مختلف، بعضیاشون همون طبقه همکف بودن. اون پلیس هایی هم که رفته بودن تا آشپزخونه رو بگردن میگن آشپزخونه خیلی به هم ریخته بود، همه ظرفا همینجوری کثیف افتاده بود این ور اون ور. اما انقدر توی خونه آنتونی بوی افتضاحی می اومد که بوی کثیفی ظرفا توشون گم بود. ببینید انقدر بو توی خونه آنتونی شدید بود که نیروی پلیس یه ذره میرن بیرون از خونش، درخواست یه سری ماسک مخصوص میدن و بعد با این ماسک‌های مخصوص شروع میکنن داخل خونه رو گشتن. نمیتونستن بدون ماسک وارد خونشن و بگردن.
رفتن به سمت ته راهرو توی طبقه اول. آخرین در رو تلاش میکنن که باز کنن. وقتی به در نزدیک شده بودن، بو هم داشت شدید میشد. دستگیره در رو فشار میدن، در باز نمیشه. میفهمن که در قفله. حالا باید در رو میشکوندن. در رو میشکنن، همه جا تاریک بود. اون پلیسی که جلو وایساده بود چراغ قوه میندازه و توی چراغ قوه اولیه‌ای که میندازه معمولا آدم‌ها اول روبروشون رو نگاه میکنن دیگه. چراغ قوه میندازه. وقتی که انداخته بود دید اون اتاق تقریبا خالیه. یه مبل پوسیده مانند هست، یه میز عسلی کنارشه، یه تلویزیون قدیمی اون گوشه هستش، چیز خیلی خاصی پیدا نمیکنه. همینجوری که داشت این نور چراغ قوه رو تکون میداد به سمت پایین میگیره، یهو میترسه و فریاد میزنه، دستور میده که ایست پلیس وگرنه شلیک میکنم. و بعد از 1-2 ثانیه یهو به خودش میاد و میبینه که این آدم زنده نیست که روی زمینه، این یک جسده. یه چند صدام ثانیه طول کشیده بود تا پلیس بفهمه که این آدم زنده نیست. وقتی که وارد خونه آنتونی شده بودن خبری از خودش هم نبود دیگه. توی باز همون چند ثانیه اول نیروی پلیس فکر میکنه که شاید جسد خود آنتونیه که افتاده رو زمین، اما وضعیت جسد خیلی بدجور بود. جسد داشت فاسد میشد. آنتونی نمیتونه به این سرعت جسدش رو به فساد رفته باشه. موضوع اینجا بود که یه دونه جسد نبود، چند تا جسد بودن. چهره هاشون در حال خراب شدن بود و تقریبا میشه گفت غیر قابل شناسایی بودن. یعنی ببینید چقدر زمان از این جسدها گذشته. یه سری ته سیگار، چند تا شیشه خالی آبجو کنار این جسدها بود. حالتی که انگار یک شخصی اومده بالا سر این جسدها، مشروب خورده، سیگار کشیده و بعد رفته. خیلی عجیبه واقعا. بعضی از جسدها لباس تنشون بود، بعضیاشون نیمه برهنه بودن، بعضیاشون هنوز سری گردنبند و انگشتر و اکسسوری مانند به بدنشون بس بود، مثلا به گوششون گوشواره بود یا انگشتر توی دستاشون بود. در حالی که پلیسا داشتن توی اون اتاق راه میرفتن، با هر قدمی که برمی‌داشتن زیر پاشون صدای خرچ خرچ و یه چیزی شنیده میشد، انگار داره له میشه زیر پاشون، انگار مثلا چیپس دارن له میکنن. این صدای انگل‌های مرده، مگس‌ها و حشراتی بود که به خاطر این بدن‌های در حال تجزیه به وجود اومده بودن و حالا زیر چکمه پلیس‌ها در حال له شدن بودن. یه ذره که بیشتر میرن جلو میبینن ته اتاق یه قسمتی وجود داره که انگار با یه چیزی پر شده. کف اون قسمت مثل بقیه یه قسمت اتاق نبود و به طرز عجیبی یه تیکه کیسه پلاستیکی از زیر اون سیمان‌هایی که پوشونده شده بود و کف اتاق پوشونده بود زده بود بیرون. شروع می‌کنن به کندن و اون کیسه پلاستیکی شامل یک جسد بود که خاک کرده بودنش. درست همون موقع یه سری نیروی پلیس که تو طبقه دیگه بودن به این پلیس‌ها توی بیسیم اطلاع میدن که پاشید بیاید این یکی طبقه، ما یه چیزای عجیبی دیدیم. انقدر وضعیت توی خونه آنتونی بد بود که الان دیگه پلیسا خودشون رو برای دیدن هر چیز افتضاحی مدام آماده کرده بودن. یه جوری شده بود که حتی انتظار داشتن یه آدمی رو جایی زنده و بسته شده پیدا کنن. پلیسا بعدن میگن بو انقدر توی خونه وحشتناک بود که احساس میکردیم بو به ما چسبیده. حتی با اینکه بعدن رفتیم خونه، لباسامون رو عوض کردیم، دوش گرفتیم، حس می‌کردیم بو بخشی از وجود ما شده. در عرض نیم ساعت نوارای زرد پلیس در اطراف خونه آنتونی پیچیده شد و طولی نکشید که اون خیابون پر شد از ماشین پلیس و نیروهای پزشکی قانونی و خبرنگارا. گفتیم وقتی پلیس اومد وارد خونه آنتونی شد، خود آنتونی خونه نبود. خب پس کجا بود؟ خیلی شانسی اون روز آنتونی رفته بود بیرون خرید کنه و وقتی وارد اون محل میشه، نزدیک خونش میشه، میبینه که کنار خونش پر از نیروی پلیسه. یه نوار زرد دور تا دور خونش کشیده شده و خب قطعاً نمیتونه وارد خونه شه. میره خونه یکی از همسایه‌هاش. اون همسایه ازش میپرسه که آنتونی چی شده؟ چرا انقدر پلیس ریخته توی خونت؟ خب این همسایه اصلا توقع نداشت که آنتونی جرمی انجام داده باشه. آنتونی در جواب میگه
همه این زنها مجبورم کردن که این کار رو بکنم. پسر این همسایه گفتگوی آنتونی با پدرش رو میشنوه. خب از طرف همسایه هم شنیده بود که پلیس ریخته توی خونه آنتونی و دنبال آنتونی هم. میفهمه که آنتونی اومده خونهشون، یواشکی میره و به نیروی پلیس خبر میده، میگه آنتونی خونه ماست، پنهان شده و اگر که پدرم بیاد به شماها بگه ممکنه آنتونی بلایی سرش بیاره. الان آنتونی نمیدونه من اومدم دارم به شماها جاشو لو میدم. این میشه که پلیس آنتونی رو دستگیر میکنه. همسایه ها کل شب تا صبح با چراغای روشن بیدار بودن و نمیتونستن بخوابن. خیلی براشون عجیب بود که میدونستن الان یه قاتل اون طرف خیابون داشت زندگی میکرد. عملا براشون مثل یه صحنه از یه فیلم ترسناک بود. برگردیم به صحنه قتل. به خاطر میزان زیادی که اجساد داشتن تجزیه میشدن، کارگاه‌ها نمیتونستن توی نگاه‌های اولیه بفهمن این جسد متعلق به کیه، شناسایی کنن یا حالا هر دیتیلزی که نیازه بدونن. برای همین باید اجساد رو منتقل میکردن به آزمایشگاه تا آزمایش‌های مخصوص و بیشتری روشون انجام شه. اون قسمتی توی خونش که زمین رو انگار کنده بود، یه سری جسد رو خاک کرده بود، کنارش یه دسته مو پیدا کردن، یه چاقوی استیک به اصطلاح، از این چاقویی که باشه آدم استیک میخوره، و همینطور یه بیل. اون تعداد جسدی که پیدا کردن رو منتقل کردن به آزمایشگاه و حالا دیگه خیلی دیر وقت شده بود. نیروی پلیس هم خیلی خسته بودن. تصمیم میگیرن که یه چند ساعت استراحت کنن و دوباره فرداش برگردن به صحنه جرم. چون پلیس ها هنوز معتقد بودن که امکان داره اجساد بیشتری توی این خونه باشه، در واقع با این چیزایی که کشف کرده بودن و اون بوی شدید باید دیگه حالا هر اینچ خونه رو میگشتن. یه چیز دیگه هم که فکر پلیس ها رو یه مقدار درگیر کرده بود این بود وقتی یک نفر خیلی راحت یه سری جسد رو توی یکی از اتاق خوابای خونش همجور رها کرده، یه سری جسد رو توی همون اتاق خواب زمین رو کنده و دفنشون کرده، سعی کرده سیمان روشون بریزه، پس ممکنه توی هر سوراخ سنبه دیگه ای از خونش هم جسدهای بیشتری پنهان کرده باشه. این اصلا دور از عقل نیستش. میرن به قسمت پشتی خونه آنتونی، یه حالت زیرزمین مانندی بود و یه تپه خاکی میبینن، نه خیلی بزرگ. مشکوک میشن، حس خوبی نداشتن، شروع میکنن این خاک ها رو کندن و در کمال تعجب یک جسد دیگه پیدا میکنن. دور تا دور بدن اون شخصی که مرده بود با نوار پیچیده شده بود، دستهاش هم از پشت بسته شده بود و اون جسد هم به شدت در حال تجزیه بود. نیروی پلیس میبینه نه اینجوری فایده نداره ما حالا هی بخوایم خودمون دونه دونه همه جا رو بگردیم و شاید چیزی رو میس کنیم. از این سگ‌های مخصوص میارن، سگ‌های جسدیاب، و این رو هم در نظر داشته باشید الان پای FBI باز شده به پرونده. کیس رو از دست پلیس‌های محلی دیگه خارج کردن و FBI اومده روی کار. این سگ‌ها هم متعلق به FBI هن. این سگو میارن، این سگ‌ها آموزش دیدن که بوی گوشت در حال تجزیه انسان رو پیدا کنن. شروع میکنه این سگ بو کشیدن و بلافاصله بقیه پلیس ها رو میبره توی یک طبقه دیگه سمت اتاق نشیمن. سگ میره نزدیک یه دیوار و شروع میکنه اونجا بارکینگ کردن، واق کردن. پلیس ها متوجه میشن که انگار دیوار خالیه و با یه چیزی جلوشو پوشوندن. خب اون شی رو بر میدارن، ریموو میکنن و در کمال تعجب میبینن یه حالت تونل مانندی درست شده توی اون قسمت دیوار. حالا نه یه تونل خیلی بزرگ و عمیق، و یک جسد داخلش هست. وقتی جسد رو میکشن بیرون، جسد با این کیسه زباله مشکیا پوشونده شده بود، ولی خب از همون ظاهرش مشخص بود که خب این یه جسده. وقتی که جسد رو میکشن اینور میبینن پشتش هم جسدهای دیگه وجود داره، یعنی اینا رو همینجوری پشت هم چیده بود. وضعیت خونه آنتونی انقدر بدجور بود، همش از هر سوراخ سنبه یه جسد پیدا میکردن که پلیسا خجالت میکشیدن، یعنی ناراحت بودن که حالا ما چجوری اصلا باید این مسائل رو توی میدیا توضیح بدیم، چطوری باید به رسانه ها توضیح بدیم. دیدیم یکی دیگه یه کار اشتباهی میکنه یا مثلا یه سوتی میده، یه خرابکاری میکنه، وقتی آدم خودش مخاطب خجالت میکشه، پلیس ها همچین حالتی بهشون دست داده بود که چطور یک آدمی
انقدر راحت این همه قتل انجام داده و توی این محله هم واسه خودش زندگی میکرده و ما به عنوان نیروی پلیس نفهمیده بودیم. پلیس ارشدی که روی این پرونده کار میکرد توی یه مصاحبه‌ای میگه معمولا چنین سناریویی رو که مثلا آدم‌ها جسدی رو توی خونه‌شون پنهان میکنن یا دیگه نهایت 2 تا جسد رو توی کیس‌هایی میبینیم که یکی از اعضای خانواده‌شون مرده و جسد رو پنهان میکنن که از مزایای تامین اجتماعی و حالا بیمه و حقوقش و اینجور چیزا استفاده کنن. یا مثلا توی کیس هایی هم دیدیم که یک نفر حالا یک والد سالخورده‌ای داشته، حالا به هر دلیلی بیشتر به خاطر دلایل مالی توی خونه دفن کرده جسدش رو، نخواسته ببره اعلام کنه، اطلاع بده که مثلا مادر یا پدر من مرده. یا حتی بعضی وقتها کودکی داشتن با معلولیت‌های جسمی و اینجوری دفنش کردن. اما چنین کیسی که یک نفر انقدر راحت همه رو بزنه بکشه و یه ذره تو این دیوار، یه ذره تو زیر زمین، یه ذره زیر این خاک، یه ذره تو اون اتاق، یه ذره کف اون اتاق، همینجوری هر جا از دستش اومده اینا رو دفن کنه و سعی کنه که کاور کنه اون قتل ها رو، نه همچین چیزی ندیده بودیم. در ادامه میگه چیزی که این کیس رو خیلی وحشتناک میکنه برای نیروهای ما اینه که ما شاهد انواع روش‌های دفن هستیم. جسدها تو پتو پیچیده شده بودن، تو کیسه های زباله پیچیده شده بودن، روی زمین دراز کشیده بودن، توی دیوار جا داده بودشون، بعضیاشون دستشون بسته بود، بعضیا باز بود، بعضیاشون برهنه بودن، بعضیا نبودن. بالاخره اون سگی که مخصوص پیدا کردن اجساد بود کل خونه رو میگرده، بررسی میکنه و وقتی که دیگه بعد از بررسی کل خونه هیچ نشونه دیگه‌ای پیدا نمی‌کنه، تصمیم میگیرن ببرنش سمت حیات خلوت. اونجا تنها جایی بودش که با دقت نیروهای پلیس نگشته بودن. در کمال تعجب وقتی سگ به اون قسمت هم میرسه، میره کنار قسمتی که خاک بود و شروع میکنه اونجا پارکینگ کردن. اونجا رو میکنن و بعد از حفاری خاکو که میکنن میبینن بله یک جسد دیگه اونجا هم پنهان شده. این جسدی هم که پیدا کردن دور تا دورش کیسه پلاستیکی کشیده شده بود، به طرز عجیبی دور بدنش با یه سیم مثل سیم تلفن، سیم بلند تلفن پیچیده شده بود، دور گردنش هم این سیم بود و با یه نوار پارچه مانندی مچ دستش رو بسته بود به هم. گفتم بهتون وضعیت جسدها انقدر بد بود که شناسایی دقیقشون سخت بود، ولی تو همون بررسی‌های اولیه احتمال دادن که بیشتر اجساد متعلق به زنان سیاه‌پوستن. به هر حال این دیگه باید دقیقش میرفت توی آزمایشگاه بررسی میشد. همینطور متوجه شدن حداقل 4 نفر از این اجسادی که پیدا کردن در اثر خفگی جونشون رو از دست دادن. خب به خاطر مدلی که جسدشون پیدا شده بود، مثلا یه سیمی دور تا دور گردنشون بود، معلوم بود که انقدر اینا کشیده شده خفه شدن و مردن. به خاطر وضعیت فاسد شدن اجساد همینجوری داشتن رو به تجزیه میرفتن، پلیس نمیتونست به تنهایی هویتشون رو شناسایی کنه. برای همین میان توی منابع، توی خبرگزاری ها و اعلام میکنن به مردم هر کسی که توی این چند سال اخیر عزیزی رو از دست داده، یعنی در واقع گم کرده، افرادی که کیس های مفقودی اومدن ثبت کردن و حتی کسانی که یکی از عزیزانشون رو گم کردن و نیومدن گزارش هم بابتش پر کنن، بیان به ما نمونه دی ان ای بدن و ما ببینیم که نمونه دی ان ای که این افراد میدن با این قربانی ها یا مطابقت داره یا نه. یعنی عملاً نیروی پلیس به کمک بقیه آدم ها نیاز داشت، وگرنه نمیتونست هویت خیلی از اجساد رو مشخص کنه. همینطور برای اینکه نیروی پلیس برای اینکه بفهمه دقیقاً از هر جسدی چه زمانی گذشته، کدومش قدیمی تره کدومش جدیدتره، یه متخصصی رو میارن روی پرونده. متخصص حشرات بوده که به اصطلاح بهش مرد حشره‌ای میگفتن. این آقا تمام عمرش رو راجع به حشرات تحقیق کرده، مطالعه کرده و میاد بر اساس حشراتی که روی
اجساد پیدا میشه کمک میکنه به پلیس که بگه خب مثلا این جسد اینقدر از زمان مرگش گذشته رو به فساد داره میره، این جسد اینقدر. اینطوری میتونستن یک جدولی مرتب درست کنن که یه زمانبندی حالا تقریبا منظمتری راجع به زمان دقیق مرگ این قربانی ها به دست بیارن. عصر جمعه است، اخبار کشف این همه جسد منتشر شده و مردم سراسر خیابون و منطقه جمع شدن، توی پیاده‌روها قسمت هایی که چمن هست صف کشیدن. یه سریاشون عکس عزیزانشون دستشون بوده. این عکس ها بیشتر شامل زنان و مخصوصا زنان نوجوان بوده. عزیزاشون رو از دست داده بودن، گم کرده بودن و هرگز پیدا نشده بودن. حالا امید داشتن که شاید حداقل جنازه‌شون قاطی این جسدهایی باشه که پلیس توی خونه آنتونی پیدا کرده. گفتیم پلیس آنتونی رو دستگیر کرد دیگه. میخوایم بریم به اتاق بازجویی. بازجویی‌های سختی از آنتونی شروع میشه. بیش از 8 ساعت این بازجویی‌ها طول میکشه. من داشتم تیپ‌های بازجویی رو میدیدم. آنتونی به شدت عصبی بود توی این تیپ‌ها. هی از جاش پا میشد، میشست، حرکات دستش عجیب بود. بادی لنگویجش نشون میداد که خیلی به هم ریخته و عصبیه. توی صحبتاش تا مرزی میرفت که انگار میخواد قبول کنه که مسئول پیدا شدن این همه جسده توی خونش، اما باز در نهایت رد میکرد، میگفت نه من نمیدونم این جسده چجوری اومدن تو خونم. یه جاهایی به کاراگاه‌ها میگه که من یه سری رویا و کابوس داشتم که توی این رویاها میدیدم مثلا با یه سری زن درگیر شدم، دستمو انداختم دور گردنشون و دارم خفشون میکنم یا دارم آزاری بهشون میرسونم. اما من هیچ وقت فکر نمیکردم اینا واقعیت داشته باشه. من فکر میکردم اینا رو تو خواب دیدم. وقتی میبینن درست حسابی همکاری نمیکنه سعی میکنن نظر گولش بزنن. میگن ببین تو درست به ما توضیح بده اصلا از کجا قتل شروع شد، بگو که این کارا رو کردی، ما بهت کافی میدیم، سیگار میدیم، فست فود برات میگیریم. اما خیلی این رشوه دادن ها فایده ای نداشت توی اعتراف آنتونی. مدام میگفت نمیدونم، من دوست دارم به شماها کمک کنم ولی این چیزایی که دارید از من میپرسید خیلی پیچیده تر از چیزیه که شما فکر میکنید. نمیدونم چه پیچیدگی حالا میگه زدی این همه آدم کشتی دیگه. جاهایی که کاراگاه‌ها بازجوهاش آنتونی رو تحت فشار قرار میدادن تا جزئیات بیشتری رو بهشون بگه، عصبانی میشد، از خوره در میرفت، صورتش رو میمالید، هی خم و راست میشد، با بند کفشش بازی میکرد، از جاش پا میشد، میشست و مدام میگفت من اصلا مشخصات فیزیکی هیچ کدوم از این قربانی هایی که میگید رو به یاد نمیارم. اما یه حرف عجیبی به پلیسا میزنه. میگه من بعد چندین سال پیش بعد از اینکه از دوست دخترم جدا شدم خیلی اصلا زندگیم به هم ریخت. یه سری صدا تو سرم شروع شد به پخش شدن، یه سری صدا میشنیدم که این صداها به من میگفتن باید بری کارهای بد انجام بدی. یه چیزایی توی فیلمات دیده و تو کتابا خونده بود. فکر میکنم مثلا داشت اینا رو به کاراگاه‌ها تحویل میداد. میگفت این صداه اسمش آرنی بود، یعنی یه شخصیت دیگه ای داشت، یه چیز حالا واسه شخصیت دو قطبی شنیده بود، گفته حالا بذار یه تیری بزنیم تو تاریکی دیگه. این آرنی به من گفتش که برو دخترای جوون رو پیدا کن، به زنا تجاوز کن و همجوری جا ولشون کن، اصلا بذار جسدشون فاسد شه، اینا لایقشن. در ادامه میگه خودم هم نمیدونم آیا واقعا این کارا رو من کردم یا نه، اما میدونم تمام اتفاقاتی که تو زندگی من تا به امروز افتاده به خاطر اینه که دوست دختر قبلی منو ترک کرده. یه دوست دختر که هیچی، شما 100 تا از دوست دخترات هم ترکت کنن برن، شما حق نداری حتی به یک حیوان دیگه ای آسیب برسونی، چه برسه به اینکه بزنی این همه آدم رو بکشی. ولی خب اینا حرفایی که تو بازجوییش زده و من دارم برای شما تعریف میکنم. اعتراف گرفتن از آنتونی واقعا سخت بود، ولی بالاخره بر اساس ساعات زیادی که تحت بازجویی بود، انگار خودش هم خسته شده بود و کم نیاوردن نیروی پلیس، هی میپرسیدن، هی اون سوال رو میپرسیدن، یه ذره یخش آب میشه، یک کم شروع میکنه از اون گنگ صحبت کردن کنار اومدن و دیتیلز بیشتری به پلیس دادن. مثلا یه کاراگاه ازش میپرسه که بوی بدی که توی خونه تو میومد تو رو اذیت نمیکرد؟ آنتونی خیلی ریلکس چونهاشو میندازه بالا و میگه نمیدونم، دماغم بهش عادت کرده بود، خیلی متوجهش نبودم، بوی خیلی خوبی هم نبود، اما هرچی که بود از بوی بدن سگ بهتر بود.
یعنی این آدم داشت بوی اون همه جسدی که در حال تجزیه بودن رو با بوی بدن یک سگ مقایسه میکرد. یه جای دیگه حرف عجیبی که میزنه، خیلی اصرار داشت به پلیسا و بازجویاش میگفت که من اصلا خبر نداشتم اینقدر جسد تو خونمه. پلیسا میگن یعنی تو توی اون اتاقی که پر جسد بود نمیرفتی؟ مگه میشه آدم اتاقهای توی خونش رو چک نکنه؟ میگه نه، من اجازه نداشتم در اون اتاق باز کنم. پلیسا بهش میگن کی بهت اجازه نمیداد در اتاق باز کنی؟ میگه همون صدایی که تو سرم بود، بهم گفته بود حق نداری در این اتاق باز کنی و خود من هم میترسیدم اگر برم در اون اتاق باز کنم. پلیسا بهش میگن از چی میترسیدی؟ میترسیدی که اگر در اتاق باز کنی چند تا جسد توش ببینی؟ آنتونی یه ذره مکس میکنه، میگه آره احتمالاً، شاید. اینجا یکی از نیروهای پلیس قاطی میکنه، از کوره در میره، شروع میکنه فریاد زدن سر آنتونی که بابا ایستگاه ما رو گرفتی؟ مگه میشه آخه این همه جسد توی خونه تو میگی خبر ندارم، میگیم توی دیوار خونت جسد بوده میگی نمیدونم، میگیم تو حیاط خلوتت بوده میگی نمیدونم، میگیم تو زمین خونت خاک شده بوده بازم میگی نمیدونم، مگه میشه آخه ندونی؟ و آنتونی شروع میکنه زوزه کشیدن و دستاشو همینجوری هی روی صورتش میچسبون، فشار میداد و میگفت برام مهم نیست شماها به چه چیزی باور دارید، لعنتیا، من دارم بیشترین و بهترین کمکمو بهتون میکنم، چرا متوجه نیستید؟ زندگی من الان تموم شده، زندگی من به پایان رسیده. بالاخره کم کم شروع میکنه گفتن که آره من فکر میکنم فلانی رو من کشتم و مثلا جسد رو دونه دونه بهش میگن توی فلان نقطه، میگه آره این فلانی بود، فکر میکنم من کشتمش. یعنی توی صحبت‌های آخر کارآگاه ها بهش میگن به جز تو چه کس دیگه ای میتونست توی خونه باشه، بیاد توی خونت و این کارا رو بکنه. آنتونی میگه فکر میکنم کس دیگه ای نمیتونست باشه، آره باید خود من میبودم که این همه قتل انجام دادم. کارآگاه ها ازش میپرسن چرا دست و بازوی بعضی از قربانی ها رو بسته بودی؟ میگه نمیدونم چرا این کار رو کردم ولی فکر میکنم آره کار خودم بوده. کارآگاه میگه چرا میگی فکر میکنم؟ آنتونی میگه چون هیچ کس دیگه ای به جز من نمیتونست این کار رو انجام بده. بهش میگن پس میدونی که قادر به انجام چنین جنایت هایی هستی؟ و آنتونی میگه آره حدس میزنم که هستم. یک مقدار میخوام از خود آنتونی بیشتر براتون تعریف کنم. آنتونی متولد سال 1959 بود. در یک خانواده بسیار بدرفتار به دنیا آمد. بدرفتار از این نظر میگم که مادر و پدرش مدام بابت هر موضوعی آنتونی رو کتک میزدن و تنبیه بدنی خیلی زیاد بود توی خونشون. از همون دوران کودکی بدرفتاری های آنتونی شروع میشه. در واقع جنایت های آنتونی بگم بهتره. وقتی که فقط 11 سالش بود به خواهرزاده 10 سالش تجاوز میکنه. این خواهرزادش با خودشون زندگی میکرد. بعد از این قضیه انقدر خانواده‌اش بیزار شده بودن از آنتونی که به محض اینکه به 18 سالگی میرسه بهش میگن باید بری و ملحق شی به آرمی. این کار رو هم میکنه، میره توی نیروی دریایی ثبت نام میکنه، 7 سال خدمت میکنه و بالاخره توی سال 85 معافش میکنن. بعد از اینکه از آرمی میاد بیرون مدال افتخار رو اینا هم بهش داده بودن، یعنی خیلی خوب و خوش از آرمی میاد بیرون. جرم و جنایت ها و خلافاش هی ریز شروع میشه. اکثرا هم بیشتر خلافاش راجع به مواد مخدر و بدمستی و رانندگی وقتی که مسته و اینا بود. اما یک چیزی هم خیلی زیاد توی رفتاراش دیده میشد، خشونت‌های خانگی. مثلا سال 89 به یک خانوم بارداری که 21 سالش بود تجاوز میکنه، توی خونش حبسش میکنه، دست و دهنش رو میبنده و به طرز عجیبی وقتی این خانم میره ازش شکایت میکنه شکایتش رو اصلا پیگیری نمیکنه، شکایتش به هیچ جایی نمیرسه. بعدها این خانم وقتی که میفهمه آنتونی رو دستگیر کردن و میاد توی یک مصاحبه میگه انقدر مدلی که من رو بسته بود و داشت به من تجاوز میکرد برای من وحشتناک بود که تمام بدنم حالت گزگز شده بود. دیدید خون به یه بخشهایی از بدن نمیرسه، آدم یه حالت بی‌حسی بهش دست میده. و میگه هنوزم که هنوزه وقتی به اون روز فکر میکنم نمیدونم چطوری زنده‌ام و چطوری از این حادثه زنده اومدم بیرون. البته که
از بعد از اون حادثه نتونستم به زندگی نرمال برگردم. مشکل اعتماد پیدا کردم. نمیتونم اصلا با آدما وارد رابطه شم، نمیتونم با هیچ آدمی دوست شم، نمیتونم از یه ساعت شب به بعد از خونه بیرون برم. همش باید در خونم و 10 تا قفل بزنم و باز همش فوبیا اینو دارم که یهو آنتونی از در بیاد وارد شه و به من یه آسیبی بزنه یا یک مرد دیگه. بعد از این تجاوز به یک خانم دیگه هم تجاوز میکنه. اون خانم هم میره شکایت میکنه و حالا که دیگه 2 تا شکایت یکسان تجاوز از یکی داشتن، پلیس لطف میکنه منت سر ما توی این کیس میذاره و آنتونی رو دستگیر میکنه. 15 سال بهش زندان میدن و در کمال تعجب سال 2005 دوباره برمیگرده توی جامعه. من نمیدونم چرا انقدر حکم هایی که به متجاوزها میدن واقعا کمه. البته الان یک مقداری بهتر شده حکم، ولی سال 2000 و حالا دیگه اصلا به قبل خیلی واقعا افتضاح بود. شما نگاه کنید، این آدم تجاوز کرده به چندین نفر که حالا 2 نفرشون رفتن شکایت کردن. از 11 سالگی تجاوز کرده بود به خواهرزادش، از 11-12 سالگی افتاده زندان. 15 سالم بهش حکم دادیم، اومده بیرون دوباره داره همون الگو رو ادامه میده. یعنی وقتی که من خیلی از پرونده های جنایی رو حالا اثر علاقه میشینم بررسی میکنم، آمار و ارقام رو میبینم، اکثر زندانی های تجاوز مجرمینی که به خاطر تجاوز افتادن زندان، اکثرشون، نه حالا همشون، وقتی از زندان اومدن بیرون دوباره همون الگو رو انجام دادن. یا حالا دوباره به یک نفر یا چند نفر ریپ کردن، یا یک قتل یا چندین قتل انجام دادن. و این برای من عجیبه که چطور فکر میکنن مثلا مقامات حکم تجاوز میتونه پایین‌تر از مثلا قتل باشه. ببینید توی قتل طرف فیزیکی دیگه توی این دنیا نیست، اما توی کیس های تجاوز طرف دیگه روانش از این دنیا میره، فیزیکش هست ولی تبدیل میشه به یک آدم دیگه. کلن زاویه دیدش به دنیا تغییر میکنه و با هزار مشکل میخواد دست و پنجه نرم کنه. به نظر من حتی اشخاصی که جونشون رو از دست میدن، اونا که دیگه مردن، دیگه تموم شده، سختیش برای عزیزانشونه. اما قربانی هایی که قربانی تجاوز هستن یا اقدام به قتل یا چنین حوادثی و میمونن، یعنی نمیمیرن، میمونن توی این دنیا، اما بعد با این تروما دست و پنجه نرم کنن، خیلی زندگی سختری دارن. هم خودشون دارن هر لحظه اون خاطره بد رو مرور میکنن، هم اطرافیانشون دارن اذیت میشن. به هر حال آنتونی خیلی شیک و مجلسی سال 2005 از زندان میاد بیرون. اولین قربانی شناخته شده آنتونی یک زن 38 ساله به نام کریستال بود. کریستال 7 تا فرزند داشت و وقتی که یکی از فرزنداش از دنیا میره، انقدر از نظر روانی فروپاشی روانی براش به وجود میاد که رو میاره به مواد مخدر و این میشه که بسیار اعتیاد شدیدی پیدا میکنه. توی سال 2007 می 2007 آنتونی مثل خیلی از قربانی‌های دیگه‌اش به کریستال پیشنهاد میده که بیا خونمون تا با هم یه مواد مخدری مصرف کنیم، من به تو مجانی دراگ میدم. و اینطوری میشه کریستال میره خونش، بهش تجاوز میکنه و به قتل میرسونتش. قربانی بعدیش رو 1 سال بعد انتخاب میکنه به نام تیشانا. تیشانا یک پرستار 31 ساله‌ای بود که متاسفانه به خاطر حالا یه سری مسائلی که تو زندگی شخصیش به وجود اومده بود درگیر اعتیاد شده بود. من خیلی دلم براش سوخت توی این پرونده به خاطر اینکه آنتونی بعد از اینکه به قتل میرسونتش، 1 نفر تو زندگی این زن نبوده که حتی گزارش مفقودیش رو به پلیس بده. این خیلی ناراحت کننده است. قربانی بعدیش لشاندای 25 ساله بود که میشه گفت جوانترین قربانی آنتونی بود. 3 تا فرزند داشت و تنها چیزی که ازش پیدا میکنن جمجمش بود توی زیرزمین آنتونی که توی یک سطل آشغالی پیچیده شده بود. قربانی بعدی میشل میسن بود. آخرین بار توی اکتبر سال 2008 دیده شده بود. خانواده‌اش خیلی پیگیر بودن که پیداش کنن. بارها رفته بودن به نیروی پلیس، گزارش مفقودیش رو داده بودن، اما پلیس دستش به هیچ جا بند نبود، هیچ چیزی نتونسته بود پیدا کنه و تبدیل به کیس های مفقودی سرد شده بود. ببینید 11 تا جسد توی خونه آنتونی پیدا میکنن. 11 تا جسد.
و من حالا دونه دونه اسم تمام قربانی ها رو نمیگم بهتون، چون میدونم وقتی توی پرونده ها اسم زیاد به وجود میاد مخاطب گیج میشه. اما عکساشون رو دارم براتون میذارم در طی پرونده و توی دیسکریپشن اسامی قربانی ها رو هم براتون مینویسم. در واقع اطلاعات خیلی زیادی هم راجع به قربانی های بعدی وجود نداشت جز اسم و سن تقریبیشون، یعنی این تعدادی که همین 3-4 تایی که بهتون حالا داستانشون رو گفتم بیشتر دیتیلزی بود که من تونستم راجع بهشون پیدا کنم. تنها چیزی که بین همشون مشترک بود این بود که همشون زنان رنگین سیاه‌پوست بودن، همشون درگیر اعتیاد بودن و یا خیلی تنها بودن، کسی رو نداشتن که مفقودی اینا رو گزارش بده، یا اینکه یه سری چیزها رو از خانواده‌شون داشتن قایم می‌کردن، معمولاً به خاطر همون موضوع اعتیاد، ترس اینکه خانواده‌شون اعتیاد اینا رو نفهمه. به علاوه اینکه یه سریاشون هم خانواده‌هاشون دوست نداشتن که خیلی با میدیا صحبت کنن، خیلی بک‌گراندی از بچه‌هاشون بدن به خاطر اون اعتیاده. به هر حال جامعه جوریه که توی اینجور مواقع به جای اینکه بیاد قاتل رو سرزنش کنه، همیشه آدم‌هایی هستن که قربانی ها رو سرزنش کنن که تو اگر درگیر اعتیاد نبودی این بلا سرت نمیومد، تو اگه خونش نمیرفتی و این خزعبلات. واسه همین خیلی از خانواده ها توی چنین کیس هایی دلشون نمیخواد تبدیل به ترول شن، دلشون نمیخواد اسم عزیزشون تو دهن بقیه مردم بیفته. آنتونی علنا از وقتی که از زندان آزاد شده بود شروع کرده بود به کشتن زنای مختلف، حالا هر چند ماه در میون، یا دیگه اگه خیلی میخواست بین قتلش گپ بیفته مثلا یه سالی فاصله میداد که اونم محدود دیده شده بود. چیزی که توی این کیس باعث شد آنتونی این همه قربانی جون آدم‌های مختلف رو بگیره واسه همون موضوعی بود که طرف نمیرفت شکایت کنه اگر بهش تجاوز میشد از ترس اعتیاده، یا اگر که مفقود میشد خانواده‌اش میرفتن گزارش مفقودیشو بدن، پلیس خیلی این گزارش رو جدی نمیگرفت، میگفت تو دخترت، همسرت یه کسیه که درگیر اعتیاده و حالا یا یه جا اودی زده، اووردوز کرده و مرده، یا شهر رو ترک کرده، یا رفته دنبال مواد و چند وقت دیگه برمیگرده. این تفکر پلیس بود و همین باعث میشد که آنتونی خیلی راحت جون بقیه رو بگیره، خیلی ریلکس، انگار داره مثلا وید توی خونش قایم میکنه، انگار نمیدونم واقعا قربانی ها رو اینجا اونجا کف خونه توی دیوار این برابر ریلکس برای خودش قایم میکرد، پنهان میکرد و باز شیک میرفت دنبال یک قربانی دیگه. معلوم نیست اگر توی این کیس پلیس به حرف خانواده قربانی ها گوش میداد در رابطه با این گزارش های مفقودی، جون چند تا زن میتونست نجات داده شه. فراموش نکنید دیگه اون اول کیس هم لالا میترسید با پلیس ها همکاری کنه، خب به خاطر سابقه بعدی که خود پلیس به خاطر رفتارش با آدم ها داره. پلیس هم کیسش رو بست، یعنی خیلی راه از خدا خواسته و پیگیری های یک کارگاه دیگه بود که رفت با لالا صحبت کرد و تونست حکم بازرسی خونه آنتونی رو بگیره، وگرنه همچنان آنتونی دستگیر نمیشد و ممکن بود به جای این 11 تا جسدی که توی خونش پیدا کردن 20 تا 30 تا و حالا خیلی بیشتر پیدا کنن. آنتونی میره که براش دادگاه برگزار کنن. توی دادگاه ها خیلی از همسایه ها اومدن و بر علیه آنتونی شهادت دادن، خیلی ها ازش شکایت کردن، مخصوصا مغازه‌دارا، اون مغازه‌دارایی که گوشت و مرغ فروشی داشتن، سوسیس کالباس فروشی داشتن. اونا گفتن که ما بیشتر از $200,000 هزینه کردیم، هممون رو هم رفته، هی این لوله کشیامونو عوض کردیم، به خاطر اینکه به ما میگفتن مشکل این بو از مغازه ماست، به خاطر فاضلاب ماست، در حالی که بوی تعفن خونه این آدم بود. یه سری زن دیگه جدید اومدن توی دادگاه شهادت دادن که آنتونی بهشون آسیب رسونده، یعنی مشخص میشه که آنتونی خیلی های دیگر رو هم میخواسته به عنوان قربانی انتخاب کنه، اما خب حالا موقعیتش پیش نیامده بوده که اینا به دامش بیفتن. یه نکته یه مقدار رضایت بخش توی این کیس این بود که شهر میاد به خانواده قربانی ها نفری حدود $1.5 میلیون
پول میده، به خاطر اون سهل‌انگاری که پلیس کرده بود، به خاطر اینکه خیلی از این گزارش‌های مفقودی رو جدی نگرفته بود. در نهایت آنتونی به 81 اتهام از جمله تجاوز جنسی، آدمربایی، دستکاری مدارک، سوء استفاده از اجساد و 11 فقره قتل عمد محکوم شد. حکم اصلیش براش اعدام بود. برخلاف خیلی از قاتل‌های دیگه‌ای که ما دیدیم، آنتونی خیلی تلاش نمی‌کنه روی این حکم اعدامش تجدید نظر بزنه یا حالا تلاش کنه این حکم رو تغییر بده. ولی متاسفانه تو سال 2021 به خاطر مریضی که گرفته بود از دنیا میره و نمیتونن اعدامش کنن. خونه‌شو توی سال 2011 از بین میبرن، خراب میکنن و همجوری خراب مونده بود تا سال 2021 که میان یک باغ کوچیکی درست میکنن از خونش به یاد قربانی هایی که جونشون رو آنتونی اونجا گرفته. اسم این باغ رو میذارن باغ 11 فرشته. بخشی از قسمت های این پرونده که من براتون تعریف کردم از این کتابه، براتون اینجا اسمش رو میذارم. کتاب بسیار قشنگیه و اگر که اهل مطالعه هستید دعوت میکنم ازتون این کتاب رو بخونید. خیلی توش دیتیلز رو قشنگتر از یک ویدیویی که حالا شد توی یوتیوب آدم میتونه گوش کنه توضیح داده. اگه کتاب خون باشید واقعا ازش لذت میبرید. خود این نویسنده نوشته های توی کتاب رو بر اساس تمام تحقیقات شخصی خودش نوشته. با خیلی از خانواده قربانی ها صحبت کرده، با خیلی از بازمانده ها صحبت کرده، با نیروی پلیس حرف زده. هنوز فیلمی برای قتل هایی که آنتونی انجام داده توی هالیوود ساخته نشده، اما من یک مستند ازش دیدم. حالا اگر که فیلمی هم بسازن، مثل همیشه که میدونید روال همیشه که این کانال میام و بهتون معرفی میکنم. پرونده آنتونی سول به پایان رسید. جون 11 تا انسان رو گرفت و البته به خیلی از زنهای دیگه هم آسیب رسوند. آسیب هایی که هرگز نمیتونن فراموش کنن و شاید تا آخر عمرشون با مشکلاتی که این آسیب براشون به وجود آورد دارن دست و پنجه نرم میکنن. ممنون تا اینجا با من همراه بودید. امیدوارم که کاور کردن این کیس رو دوست داشته باشید از سمت من. چارلی رفته خوابیده، میخواستم صداش کنم ولی رفته تو تختش خوابیده دیگه، بچه رو بیدار نکردم. اگر که فرصت کنم توی کیس بعدی هم با چارلی بیام، قول نمیدم از الان بگم، ولی تمام تلاشم اینه بتونم تایممو یه جوری منیج کنم که ستاپ بعدی رو هم زمانی اوکی کنم، چارلی رو هم بیارم. مراقب خودتون باشید و امیدوارم صحیح و سالم توی پرونده بعدی ببینمتون.